سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیزم در کانال. خیلی خوشحالم که با یک کار دیگه در خدمتتون هستم. مستند کوروش کبیر در 2 قسمت تقدیم شما عزیزان میشه و امیدوارم ازش لذت ببرید. لطفا اگر کارامون رو تا اینجا دوست داشتین منو با لایک و سابسکرایب حمایت کنید و در قسمت نظرات به هم بگید کار رو چطور ارزیابی کردید. ممنونم. شما رو دعوت میکنم به دیدن این مستند. امپراتوری نوآشور 4 قدرت به منطقه تسلط یافتند: مصر، لیدیا، بابل و امپراتوری ماد که قلمرو آن از شرق ایران تا کاپادوکیه امتداد داشت. یکی از استانهای آن به نام پرسیا یا پرسیس، منطقه کوهستانی از توابع پادشاهی انشام بود که فرمانروایان آن طایفه هخامنشی بودند که نام خود را از بنیانگذارشان به همین نام می‌گرفتند. در افسانه‌ها آمده است که شاهزاده ماد آستیاگ خوابی دید که در آن دخترش ماندانا باردار بود و از رحم او آبی تراوش شد که به سرعت تمام آسیا را فرا گرفت. او که می‌دانست یک پسر که صرفاً از طایفه پارسی باشد نمی‌تواند بر بزرگان ماد حکومت کند، ماندانا را به همسری یکی از پادشاهان انشان درآورد. اما مدت کوتاهی پس از آن خواب دیگری دید که در آن شاخه‌های انگور از شکم ماندانا رشد کردند و تمام دنیا را گرفتند. آستیاگ وحشت‌زده و پارانوید تصمیم گرفت فرزند ماندانا را به دنیا بیاورد و آن پسر که در تلفظ فارسی قدیم به نام کوروش شناخته شد در سال 600 قبل از میلاد در کاخ اکباتانا به دنیا آمد. بلافاصله پس از تولد کودک، آستیاگ به یکی از فرماندهان ارشد خود به نام هارپاگوس دستور داد که نوزاد را بگیرد و او را بکشد. هارپاگوس گفت که این دستور او را عملی خواهد کرد و کودک را با خود به خانه برد. اما هارپاگوس که تمایلی به کشتن کودک نداشت، از ترس خشم آستیاگ از مهرداد چوپانش خواست که این کار را برای او انجام دهد. ولی مهرداد و همسرش به جای کشتن کودک او را به عنوان فرزند خود مخفیانه بزرگ کردند، در حالی که هارپاگوس و آستیاگ هیچ اطلاعی از این موضوع نیافتند. روزی کوروش جوان که در زندگی مخفیانه خود به نام آگراتید شناخته میشد، با چند پسر که یکی از آنها پسر یک نجیب زاده ماد بود به بازی شاه و دربار مشغول شد. در بخشی از بازی کوروش به عنوان شاه پسر نجیب زاده را شلاق زد و او از این موضوع نزد پدر خویش شکایت کرد. مرتکب برای پاسخگویی به دربار آستیاگ احضار شد و آستیاگ به محض دیدنش او را شناخت و فهمید این همان پسری است که به هارپاگوس دستور قتل او را داده بود. با حیله خود را آرام جلوه داد و به هارپاگوس گفت که خود او نیز از این دستور اغلب پشیمان بوده و برای این اقدام هارپاگوس باید جشن بگیرد. به دستور آستیاگ هارپاگوس پسر 13 ساله خود را به دربار فرستاد و خود او نیز بعداً به عنوان مهمان وارد شد. در طول جشن آستیاگ هارپاگوس را وادار کرد که پسر خود را بخورد و هرچند هارپاگوس در دربار ادعا کرد که هرچه پادشاه بگوید مورد قبول او نیز هست، اما برای این اقدامش کینه ابدی از آستیاگ در دل نگه داشت. در همین زمان کوروش در امان ماند و به مقام جامدار سلطنتی که از اعتبار ویژه‌ای برخوردار بود رسید. او همچنین به عنوان مشاور پادشاه و فرستاده ویژه‌اش با آستیاگ خدمت می‌کرد. کوروش پس از آن با کاساندا دختری از طایفه هخامنشی و عشق زندگیش ازدواج کرد. در همان زمان هارپاگوس اشراف ضد آستیاگ را جمع کرد و با کوروش دوست شد. در سال 552 قبل از میلاد آنها تصمیم گرفتند که اقدامی علیه آستیاگ کنند. شاهزاده که اکنون در 40 سالگی بود راه بازگشت به وطن خود را گرفت و آنجا را به شورش برانگیخت. کوروش و متحدانش پس از پیروزی در نبرد اولیه در آنجا و نبردی دیگر در مرز ایران و ماد، پس از خیانت هارپاگوس با آستیاگ، ارتش آستیاگ را در خارج از پاسارگاد در هم شکستند و اندکی پس از آن اکباتانا را تصرف کردند. تقریباً بلافاصله فرمانداران مادها در هیرکانی، پارت و باختر نیز تسلیم شدند. شاهنشاهی هخامنشی که در آغاز همکاری ایران و ماد بود در اینجا متولد شد. پس از آن کوروش مسئولان این حوزه تازه به دست آمده را اداره می‌کرد. قلمروهای او به استان‌های نیمه خودکار معروف به ساتراپی تقسیم شدند و توسط افرادی که به ساتراپ‌ها شناخته می‌شدند اداره می‌شد. ساتراپ‌ها در ابتدا از پارسیان و مادها به طور یکسان تشکیل شده بودند و ناظرانی برای نظارت بر این فرمانروایان کوچکتر فرستاده شد. همچنین ارتشی از 10,000 نفر از بزرگترین جنگجویان کوروش به عنوان جاودانه‌های نیزه‌دار معرفی شدند که درجات آنها هرگز کمتر از این تعداد نشد. پادشاهان همه این کارها را تحت پوشش قراردادهای دوستی که با همسایگان قدرتمندش بابل و لیدیا وضع شده بود انجام میداد. با این حال کفزوس پادشاه لیدیا که از درستی یک
پیشگویی از پیشگوی معروف دلفی مطمئن بود، اعتماد به نفس خود را جلب کرد و شروع به بسیج نیروها برای حمله به این قاصد ایرانی کرد. در سال 548 میلاد کوروش احتمالاً توسط جاسوسان ماهر به کار گرفته شده در مورد استقرار نیروهای نظامی در رودخانه هالیس مطلع شد. او فرستادگانی را نزد یونانی‌های لونیان فرستاد و از آنها خواست که از جنگ آتی دور بمانند. اما شهرهای وفادار به لیدیا به استثنای میلتوس این درخواست او را رد کردند. این تصمیم در میان یونانیان دریای اژه در نهایت بیش از نیم قرن بعد آغازگر جنگ‌های افسانه‌ای یونان و ایران در سالامیس و ترموپیل خواهد بود. کرزوس و سپاه بزرگش در سال 547 قبل از میلاد به وسیله یک پل از دریاچه هالیس و در نتیجه از مرز هخامنشیان عبور کردند و به پتریا نزدیک شدند و آن را محاصره کردند. کوروش با شنیدن خبر تهاجم به پایتخت خود اکباتانا به سمت غرب لشکر کشید و در مراحل مختلف ارتش‌های وفادار ساتراپی به او ملحق شدند. هسته اصلی ارتش او از پارسا و مادها تشکیل شده بود، اما هیرکانی‌ها و ساکاها نیز در میان ارتش او بودند. زمانی که ارتش هخامنشیان رسید، پتریا قبل از آن سقوط کرده بود و مردم آن به عنوان برده به لیدیا فرستاده شده بودند. پادشاه لیدیا با دیدن ارتش هخامنشی که احتمالاً از نظر اندازه کمتر از ارتش لیدیا بودند، مطمئن به توانایی خود برای شکست دادن کوروش برای نبرد آماده شد. اما درگیری که در مرکز ایران یک روز کامل به طول انجامید باعث شد سپاه او در هم بشکند. کرزوس را به عقب نشینی به سارد وادار کرد. پادشاه لیدیا انتظار داشت که زمستان جنگ را متوقف کند یا حداقل سرعت آن را کند کند. بنابراین فرستادگانی را به بابل، مصر و اسپارت که متحدانش بودند فرستاد و از آنها خواست تا ظرف 5 ماه لشکری برای کمک به او بفرستند. مهمتر از همه، او همچنین تمام مزدوران خود را با دستوری مشابه به بیرون فرستاد. با این حال کوروش با غلبه بر روند جنگ در این دوره به سمت لیدیا پیش رفت و در مقابل ساردیس اردو زد. کرزوس یک ارتش سوار نظام بزرگ برای مقابله با ایرانیان فرستاد. هارپابوس توصیه کرد که سوار نظام خود سوار بر شتر شوند و گروه پیشتاز را تشکیل دهند تا اسب‌های لیدیایی را به وحشت بیاندازند. با پیوستن به نبرد این مانور با موفقیت انجام شد و کرزوس با وجود تلفات سنگین توانست به داخل قلعه ساردیس عقب نشینی کند و قبل از اینکه ایرانیان شهر را محاصره کنند کرزوس موفق شد پیام کمک بفرستد. با این حال تنها پس از یک محاصره 14 روزه یکی از بزرگترین پایتخت‌های شرق نزدیک سقوط کرد و پس از آن تمام آسیای صغیر اکنون قلمرو هخامنشیان بود. خود کرزوس سرانجام در امان ماند و برای نصیحت و صحبت نزد کوروش آورده شد. پیشگو درست گفته بود، اما او به جای امپراتوری ایرانیان امپراتوری قدرتمند خود را نابود کرد. اگرچه به نظر نمی رسد یک کشورگشایی از طریق جنگ برای پادشاه ایران قبل از حمله لیدیا به قلمرو او اولویتی داشته باشد، اما مسلم است که او در مقطعی برای تسلط بر منطقه تصمیم می‌گیرد این کار را انجام دهد. پس از الحاق پادشاهی کرزوس، کوروش و ژنرال‌هایش علاوه بر سرکوب مقاومت در سرزمین‌های پیرامونی مانند باختر و اورارتو به دنبال ایجاد پایتخت جدید و بزرگ در پاسارگاد بودند. در سال 542 قبل از میلاد توجه کوروش به قدرت بزرگ دیگری که برای فتح آماده بود متمرکز شد.